اگر بخوام خیلی کلی بگم که ما در محفل ققنوس داریم چی کار میکنیم، توضیحش اینه که ما داریم اسطوره تطبیقی رو با رویکرد جامعه شناسی میخونیم. یعنی میریم سراغ اساطیر، میریم سراغ متنای اسطوره‌ای و جدای از لذتی که از خوندن داستان و روایت میبریم، گوش میدیم ببینیم که این اسطوره ها از گذشته ها و از جوامعی که این آثار درش به وجود اومده چی دارن که الان به ما بگن و ما بتونیم برای الانمون استفاده بکنیم. این کاریه که به طور کلی در محفل ققنوس داریم میکنیم و الان هم میخوایم خوانش و تفسیر اسطوره بعل رو شروع بکنیم که مهمترین متن اسطوره‌ای منطقه شام و کنعان باستانه که مقدماتش رو مفصل تو 2 اپیزود قبلی گفتم. فقط برای این که اینجا هم باشه که چرا ما داریم این متن رو میخونیم، باید خدمتتون بگم که این متن یکی از مهمترین و نزدیکترین رفرنس ها برای کاتبان کتاب مقدس یهودیان بوده و نه تنها کلی از قصه ها و داستان ها و روایت هایی که در کتاب مقدس و به طور کلی بعداً در ادیان ابراهیمی اومده از این اساطیر رفرنس گرفته، نشأت گرفته، بلکه مثالاشو با هم میبینیم در طی خوانش که حتی فرم نوشتن و سبک و سیاق ادبی کتاب مقدس هم کلی از این اسطوره منطقه شام و کنعان باستان، به خصوص همین اسطوره بعل، وام گرفته. در نتیجه از منظر تاریخ ادیان هم بسیار رفرنس مهمیه و کلی هم قصه جذاب داره دیگه که با هم میخونیم و کیف میکنیم، مثل کاری که با گیلگمش کردیم، مثل کاری که با اساطیر بابلی کردیم، یعنی مشخصا اسطوره انومالی. سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و این یک اپیزود دیگه از محفل ققنوسه که تقدیم حضورتون میشه، مجموعه‌ای که درباره اسطوره و دین صحبت میکنه. خب دیگه مقدمه نمیگم، هر چی که لازم بود برای مقدمه و دونستن قبل از خوانش توی اپیزود قبلی، یعنی در واقع 2 اپیزود قبلی، به خصوص اپیزود قبلی گفتم خدمتتون. اگر اونو دیدین و اومدین که خب هیچی، الان سریع وارد خوانش میشیم. اگه ندیدین برعکس هم میتونید عمل بکنید، یعنی اگر اولین مواجهتون با این اسطوره بعل این اپیزوده، میتونید اول خوانش تفسیر لوح اولو ببینید، بشنوید. اگه خوشتون اومد، درگیر شدید با اثر، اونجا هم کلی اطلاعات دیگه میتونید پیدا بکنید توی اپیزود مقدمه. و اینم فقط بگم که اثری که الان داریم میخونیم این ترجمه اورجیناله، از روی کتاب مارک اسمیت من ترجمه کردم و این که آره، یعنی ترجمه هم از جای دیگه بر نداشتم، ترجمه هم در واقع میتونم بگم که حتی من توی فارسی دیگه ندیدم ترجمه دیگه ای از این اثر باشه اینجوری مفصل. غیر مفصلش هم ندیدم خیلی راستش، ولی آره، یعنی در واقع میشه گفت حالا این اولین باره که در فارسی بعل ترجمه میشه و خونده میشه، فکر میکنم. حالا باز اگر شما موردی، نسخه ای، چیزی میشناسین ازش، خوشحال میشم معرفی کنین، منم ببینمش. خب میریم توی لوح اول، خوانش لوح اول، ستون پنجم. چرا از ستون پنجم شروع میکنیم؟ ترتیب ستونایی که اینم گفتم دیگه که درسته که 6 تا لوحه، ولی این 6 تا لوح هم هر کدومشون خودش ستونه نوشته هاش، که لوح اول در واقع 6 تا ستون بوده متنی که داشتن، ولی خب 2 تا از یعنی لوح ستون ششم اولش کامل از بین رفته، هیچ چیز اصلا معلوم نبوده. و اینکه چرا از ستون پنجم شروع میشه هم اینو خود مارک اسمیت، این در واقع ترتیبیه که مارک اسمیت تعیین میکنه، برای اینکه قبلا برعکس بوده، قبل از کاری که مارک اسمیت روی این اثر کرده، که گفتم یادتون باشه اگه دیده باشین، یک کتاب 2 جلدی خیلی مفصل داره، نزدیک 1000 صفحه اینا راجبه بعل مفصل نوشته و هم رسم الخط میخیشو بررسی کرده و هم کلماتش و هم زبانش، خیلی خیلی روش کار مفصلی کرده و اونجا داره بحث اینو میکنه که میگه ببین، اول ترتیبی که تا پیش از کار مارک اسمیت برای این اثر بعل در نظر میگرفتن،
اینجوری بود که لوح 1 تا 5 همینجوری به ترتیب، یعنی 2 3 4 5 بوده. بعد مارک اسمیت دیده که به لحاظ منطق داستان و کشفیات و نسخه شناسی و اینا این باید برعکس بشه و در نتیجه ترتیبش رو برعکس میکنه توی ترجمه که اون میکنه. یعنی اون خودش از اون زبان اوگاریتی ترجمه میکنه به انگلیسی، منم از انگلیسی ترجمه کردم به فارسی. روزی و دگر روز زمانه بگذرد. ببینید ما فرض رو بر این میذاریم که ستون ششم رو که نداریم، در نتیجه قرار رو بر این میذاریم که اینجا از همینجا داستان رو شروع میکنیم و با متن مواجه میشیم. اول بحث ما بلاز روایت شناسی، یعنی شکل طراحی میزانسن هم خودش جالبه. به ما نمیگه که کی داره با کی صحبت میکنه، ما به مرور میفهمیم. منم همون ترتیب رو حفظ میکنم، ولی خب البته دیگه از محتواها و اینا لو رفته که ال داره با یم صحبت میکنه. خب این روزی و دگر روز زمان بگذرد خیلی جالبه برای شروع داستان. خیلی شبیه اون تیکه‌ایه که ما با ادیت شاملو داریم دیگه، نخستین روز و دیگر روز و سوم روز، اون جایی که انکیدو داره انکیدو متولد شده توی گیلگمش، انکیدو متولد شده و اون صیاد ترس برش میداره و داره کیشیک میده و اینا، که اونجا اینو داریم و می‌بینید چقدر شبیه به لحاظ سبکی. روزی و دگر روز زمانه بگذرد، او با یک جاندار یا صید زنده خواهد رسید. حدو یا بل، تو با او روبرو خواهی شد. دیالوگیه که ال داره میگه که حدو کیه؟ حدو همون بل، یعنی کاراکتر اصلی این قصه است که در زبان اوگاریتی خود کلمه حدو که لقبشه که بعد دیگه اسمش میشه، به معنی رعد کننده است. نماد چیه گفتیم؟ نماد نیروی پویای طبیعت، خدای باران، خدای طوفان، خدای باروری خاک و بعدن هم میشه، یعنی از اینجا توی این در واقع اسطوره سیاسی که داریم میخونیم، میشه مظهر طبقه جنگجویان دلاور و شاهان جوانی که مشروعیتشو از در واقع ژنش نمیگیره، از سنت‌های خونی نمیگیره، از کارآمدی، از نیرویی که خودش جمع میکنه و تشکیل میده، در واقع نیرویی که سازمان میده و میسازه در جامعه و میاد و کار دست میگیره. خب نکته هم که هست اینه که این اسطوره به شدت اسطوره سیاسیه. در واقع تضاد مفصل توضیحشو دادم دیگه، حالا فقط یه کوچولو بگمش که تضاد این حاکمیت موروثی رو با یه نیروی اجتماعی که داره شکل میگیره و اینکه یک نیروی اجتماعی خارج از اون شجره موروثی سلطنت میاد و کارو دست میگیره و قدرت تشکیل میده و اینها. یعنی خیلی هم از این جهت هم به شرایط الان ما هم میتونه بخوره، میتونیم چیزایی ازش برای الانمون هم حداقل ببینیم، یاد بگیریم، نه که مثلا مشخصا از این متون برای الان استفاده بکنیم، ولی خب این که بالاخره یه الگویی داریم میبینیم که آقا یک اولیگارشی شکل گرفته و بعد این یه نیروی در جامعه داره به شکل‌های مختلف با این اولیگارشی مبارزه میکنه و به همش میزنه و حالا این مثلا داستانش جذابه دیگه، مثلا 1300 قبل از میلاد مثلا یه همچین چیزی در بیاد. خب جالبه دیگه. خب چیزی که هست از منظر روایت شناسی اگر بخوایم به این تیکه داستان نگاه بکنیم، خب تعلیق رو داره از بین میبره دیگه. یعنی داره میگه که حالا گوینده و شنونده هر کی هست، این گوینده داره به شنونده میگه که ببین تو یک روزی میری با حدو روبرو میشی. در نتیجه ما این که اینا آیا با هم روبرو میشن نمیشن دیگه تعلیقش نداریم. در واقع تعلیق از چه به چگونه تبدیل میشه، اینو بهش میگن پرولپسیس توی بحث روایت شناسی، که تو همون اول داستان مفصل توی مقدمه گیلگمش هم صحبت کردیم. اونجا هم تو گیلگمش اول داستان آخرشو میگه که ما میدونیم دیگه گیلگمش دوباره رفته و برگشته به شهرش و دیگه ما تعلیق اینو نداریم که چه بر سر گیلگمش میاد و آیا دوباره برمیگرده به اوروک یا بر نمیگرده. دیگه ما این چالش نداریم. چالشمون در واقع
دیدن مسیره که مثلا نمونه های درام مدرن هم داریم که این کارو کردن. مثلا که از نزدیکترین هاش به ما فیلم مسافران بیضاییه که اونجا کاراکتری که اسمش یادم نیست ولی هما روستا بازیش میکنه، برمیگرده دارن آماده میشن برن برای عروسی، همونجا تو دوربین برمیگرده میگه ما به تهران نمیرسیم، ما هممون تصادف میکنیم میمیریم و بعد حالا میره جلو. که خب این در واقع این الگو توی چیز هم هست. یا مثلا توی افسونگران تایتان براتیگان هم این کارو میکنه، همون اول داستان آخر داستان رو لو میده دیگه، حالا ولی ما باش همراه میشیم که داستان رو بخونیم. بعد در واقع الان که میبینیم که این دیالوگ رو داره خدای اصلی اون پانتئون میگه، به این معنی هم میتونیم بگیم که این دیگه پیشبینی نیست. میدونید یعنی این چیزیه که خدای اصلی پانتئون داره پیشبینی نمیکنه، در واقع داره تعیین تقدیر میکنه، سرنوشت داره مشخص میکنه. کلام خدایگان اصلی اون پانتئون، اون مجموعه خدایگان، دیگه صرفاً رمالی و پیشگویی و فلان و اینا نیست، یعنی یه لول بالاتریه و که میگم حالا داریم میبینیمش. خب میگه او با یک جاندار یا صید زنده خواهد رسید، حدو تو با او روبرو خواهی شد، بر فراز صفون پاره گوشت آنگاه که او بنگرد. اینا خود از متن اصلی رو گذاشتم فعلا اینجا که دیگه حالا مشخص میشه با توضیحات که منظور چیه و چیکار داره میکنه. خب پیشبینی که داره میکنه، یعنی در واقع تقدیری که داره تعیین میکنه، داره میگه تو با این بعل میری و روبرو میشی. کجا؟ بر فراز صفون. صفون رو توی اپیزود قبل دیدیمش به لحاظ جغرافیایی که کجاست و چیه و چیکار میکنه. کوه جبل الاقرع یا کوه سپون یا سفون، اسمای مختلفش کجا بود؟ یادتون بیاد نقشه رو دیدیم، مرز سوریه و ترکیه بود، کنار دریا. این دونستن منطقه جغرافیایش خیلی کمک کننده است و خیلی مهمه، به خصوص جلوتر بیشتر توضیحشو میدم. مهم بودن این کوه یکیش به خاطر اینه که در اون منطقه بیابانی و خشک که در واقع کشاورزی اونجا بر اساس کشت دیم داره اتفاق میفته، یعنی وابسته است به باران، نه مثل در واقع وضعیت کشاورزی، نه مثل میان رودانه که دجله و فرات اونجا هست و همیشه آب هست و میتونن برنامه ریزی بکنن کشاورزیشونو، و نه اینور مثل مصر که خب نیلو دارن و باز اونم منطقه پر آبیه و آب دائم اونجا وجود داره، درنچه میتونن برنامه ریزی بکنن. اینجا در منطقه شام این اتفاق نمیفته، کشاورزی دیمه. برای همین وقتی که کشاورزی دیمه بعد اینا فقط منتظر باشن ببینن که بارون میاد، یعنی خودشون بعد با با تقویم طبیعت بعد خودشون رو تنظیم بکنن و در نتیجه منطقه‌ای که از همه بیشتر باران داره، وقت شما میتونید تصور بکنید که دیگه چقدر اهمیت پیدا میکنه که این کوه صفون یه همچین ویژگی داره. بیشترین باران در واقع بیشترین بارش سالانه مربوط به این منطقه است، به این نقطه تعلق داره. برای همینه که اینقدر منطقه مهمیه و اینقدر اگر تسلط روش پیدا بکنه کسی میتونیم تلقی بکنیم که در واقع در کانون قدرت قرار گرفته و بقیه اون منطقه همه تحت فرمان اون قرار میگیرن و دعوای اینجا هم داریم میبینیم. نکته دیگه ای که هست که خوبه بهش توجه بکنیم، از اون دوره به ما اطلاعات میده، بحث شکاره که در حال شکار وارد صحنه میشه، این جایی که داره پیش بینی میکنه که خب این در واقع سنت مردم شناسی اون منطقه است که پادشاه باید قدرت تفوق خودش رو بر نیروهای طبیعت از طریق شکار اثبات بکنه. یعنی این سنتی که شاهان به شکار میرن، شکارگران خیلی ماهر و زبردستی قراره باشن، یه بخشش برای اینه که نشون بدن که ما میتونیم بر طبیعت چیره بشیم و قدرت ما بسیار قدرت غالبیه. خب اینجا یه دیالوگی رو به یم میگه و بعد پاسخ یم رو داریم. پس او بدین سان سخن آغاز کرد:
به راستی که من میدانم تو او را به بند کشی. ای گاو نر ال، تو به غل و زنجیر خواهی کشید. سنگ ها من در تنگنا محصور گشتم و او بر میانگاه من هجوم خواهد برد. ماده سرخ پشت من فلان، تو به کمر او ضربه خواهی زد، او و او را در کمرش بر خواهی انگیخت. ال به یم میگه که ببین تو میری بالای کوه صفون با بعل دست به یقه میشی و اینها، و یم داره میگه که ببین من میدونم این چه هیولاییه، تو باید اونو به بند بکشی. ای گاو نر، سور یا گاو نر که همون صورت فلکی سور و اینا هم میبینی دیگه، این نقش گاو خیلی پررنگه و توی چیزم توی گیلگمش هم بزرگ خاندان، مادر اون نینسون، مادر گیلگمش، اینا همه به گاو و اینها نسبت میدادن. یعنی گاو نه تنها فوش نبوده بلکه نشان دهنده بالاترین مقام شکوه و عظمت هم بوده. که اینجا به ال میگه گاو نر، که میگه که ببین تو باید این کارو بکنی. حالا این به نظرم میاد که 2 تا کارکرد داره. یکی اول از همه این که داره مشروعیت میگیره، یعنی میگه تو باید این کارو بکنی، که اگر خودش مستقیما یم وارد این کار بشه، خب عملاً داره میره یه کار غیرقانونی بکنه دیگه. اون بعلم همچنان اصلا از قبل در واقع یه خدای مهمیه، خدای طوفان و باران و در واقع خدای کشاورزیه دیگه. حالا یم بخواد بره به جنگ اون خدا، خب نه، چیز نیست، مطلوب نیست و عملاً داره یه جنگ داخلی رو به صورت کاملا غیرقانونی برپا میکنه. اما اینجا میاد مسئولیت میندازه گردن ال، میگه ببین تو باید این کار بکنی. حالا این تو باید این کار بکنی باز خودش یه کوچولو میشه گفت بحث مثلا الهیاتی اینجا میتونیم بکنیم، که داره در واقع میگه ببین خواست تو باید باشه، من میرم انجام میدم، که خودش میره انجام میده. در نهایت ال با یم با بعل میجنگه، ولی اینجا داره بهش میگه که ببین حکم تو رو میخوام. در واقع باید یه حکم بالادستی باشه و بعد این حالا میتونه بره ادامه پیدا بکنه و برسه به اراده خداوندی که کارهایی که ما میکنیم به خواست و اراده یکی دیگه است. در واقع اینجوری هم یکم سلب مسئولیت میشه، هم مشروعیت میدیم به کارها دیگه. و دو هم این که یه خورده ترس نظامی هم داره دیگه. خب که عملا داره اینجا میگه آقا تو این کارو بکن، تو به قل و زنجیرش بکش، این کارو نکنی، اون میاد منو در تنگنا محصور میکنه و میاد بر میانگاه من، یعنی بر کمر من حمله میکنه، هجوم میبره. این همون چیز دیگه که بعدن میره میشه این که مثلا میگیم خدا به کمرش بزنه فلان. این کمر توی این ادبیات و توی این اساطیر مشخصا نشان دهنده استواری، در واقع ستون فقرات اون استواری رو باش در واقع اراده میکنن وقتی بحث کمر و میانگاه و اینا میشه، و هم خب بحث ادامه نسلی که یعنی که میگن 7 پشت، مثلا این پشت چرا مثلا میگن طرف 7 پشتشه؟ برای که خب معتقدن که خب اون حیات از کمر اون طرف داره میاد شکل میگیره و فلان این داستانا، که خب اینجا داره مشخصا بحثشو میکنه و میترسه ازش. میگه تو اگر نکنی این کارو، یعنی در واقع خواست تو نباشه، تو کمک نکنی، اون میاد میزنه به کمرم. و خب اینم در واقع داره میترسه از این داستان. ما اینجا یه کوچولو من فقط الو یم و توضیحشو دوباره میدم که دیگه ادامه داستان حالا که دیگه کم کم داره لو میره، میخواستم همزمان با خود داستان کاراکترها رو بهتون معرفی بکنم. که خب ال که همون گاونره، سور رئیس پانتئون اوگاریته، نماد پادشاهی سنتیه، ریش سفید داره، ریش دقیقاً توی ادامه، حالا تو این لوح نه ولی توی الواح جلوتر ما داریم دقیقاً اینو که همون تصویر قدیم الایامی که بعداً میره دقیقاً با همین عنوان قدیم الایام میره توی کتاب مقدس قرار میگیره، و این که اصلا این تصویر خدا همیشه برای ما یه پیرمرد ریش سفید فلان، این دقیقاً اینجا مشخصاً توی توصیف چهره ال داره ازش استفاده میکنه که ریش سفید داره، قدرت پدرسالارانه داره و برخلاف خدایان طوفان و مثل یم و حالا مثلا خدایان آشوب که
مثل یم و بعل و فلان و اینا، حالا میبینیم مستقیما هم نمیجنگه، در واقع یه نهاد حاکمیت خودش بالا وایستاده نیروهاشو میفرسته، یعنی حکم میده بقیه میرن انجام میدن. که این شبیه اون چیزیه که تو اساطیر سومری خیلی راجبش صحبت کردیم که با برزبان آوردن نام دستور میده، سرنوشت تعیین میکنه و که خب این همونه، یعنی خود وقتی مثلا توی اساطیر سومری هم داشتیم دیگه، اون جایی که مثلا خدایگان در واقع خدایان سطح بالا میخواستن کاخ بسازن، میگفتن اینا رو ما ساختیم، ولی در حالی که اینا که نمیساختن، که اینا دنبال کارگر بودن که باش کاخ بسازن و فقط اینا حرفشو میزدن، دستورشو میدادن و این کلمه که بعدن میشه در واقع که میره توی اون کلمه باعث سرنوشت میشه، یعنی کلمه حامل سرنوشته و نام اصلا به معنی سرنوشته و حالا اونجا هست دیگه، توی بخش اساطیر سومری مفصل راجبش صحبت کردیم. خب این ال و یم رو داریم. یم که خدای دریاها و آبهای مهار نشده. خب این خیلی مهم میشه دیگه که یم و بعل حالا میبینیم که نبردشون رو در ادامه، ولی یم خدای دریاها و آبهای مهار نشده است، نماد نیروهای آشوبناک، تهدیدهای بیرونی و از اون طرف شاه مشروع منصوب از بالاست که حالا در ادامه اینو بیشتر توضیح میدم. فقط الان برای که اون پک معرفی یم کامل بشه اینا رو آوردم اینجا و بعد حالا به مرور باز میکنیم و میبینیمش. یم پس نماینده قدرتیه که اتکاش به خویشاوندی و ارث و بخش ساختار کهنه، نه توانمندی فردیش. خب حالا میبینیمش اینجا کم کم توضیح میدم. دوباره ال به یم پاسخ میده، عملا همونو تکرار میکنه. روزی و دگر روز زمانه بگذرد، او با یک جان یا صید زنده خواهد رسید. حدو یا بعل، تو با او روبرو خواهی شد، تو بر سپون با او روبرو خواهی شد یا سفون با او روبرو خواهی شد. یک اینجا یه اسمی هم میاد که یک ماده آهو، این ماده آهو همین فقط همینش اومده اینجا در متون موازی که حالا منظور متون اسطوره‌ای موازی با اینه در کنار این اثر، این ماده آهو میبینیم که یکی از حالات تغییر چهره اله اناته که خواهر و حامی بعله که مفصل معرفیش میکنم، فقط اینجا نمیدونم هم این چقدر درسته یا نه، این حدس منه، هیچ چیز رفرنس داره موثقی نیستی. خب اینجا دوباره تکرار میکنه، یادتونه دیگه شیوه در واقع میشه گفت سبک و سیاق نوشتن و پیکربندی متون از حالا هم متنای الواح سومری که دیدیم، هم توی انومایلیش و هم توی گیلگمش. حالا من دیگه داستان دارم دیگه، من هی دارم پیش میرم توی اپیزودا، هی میخوام اسم ببرم، بعد هی تون از اول همه رو اسم ببرم تا بخوام بگم. منظورم اینه که در الواح قبلی دیدیم که یکی از کارکرده هایی که این متنای اسطوره‌ای دارن اینه که توی مناسبت‌های مختلف خوانده میشن، به آواز، به سرود، به نمایش. در نتیجه تکرار کارکرد داره، یعنی عمدن اینا رو با تکرار می‌نویسن که هم در واقع بحث تأکید داره توی روایت شناسی. اون بحث چیزو کردیم که مفصل توی گیلگمش راجبش گفتم که توی روایت شناسی و بحث نویسندگی اینه که هیچ تکراری بی دلیل نیست و در واقع عملاً بحث این میشه که تکراری وجود نداره. یعنی این روزی و دگر روز زمان بگذردی که اینجای داستان الان داره میگه، به لحاظ کارکرد روایت شناسی و به لحاظ بررسی عناصر داستان با اون روزی و دگر روز زمان بگذردی که اون بالا بود کارکردش فرق میکنه. یعنی هر تکراری صرفاً اشاره به قبلیه نیست، اصلا کلاً یک موجودیت مستقل جدیدی داره. اما حالا کارکردهای خیلی روزمین و فیزیکی تری هم داره دیگه که این متنا قرار بوده حفظ بشن و به سرود اجرا بشن. در نتیجه هرچی شباهت اینا بیشتر باشه خب مسلماً برای اون کسی که میخواد حفظ کنه راحت تره دیگه. یعنی یه بندو حفظ میکنه، مثلا 3 جا 4 جای متن استفاده میکنه دیگه، مثلا راحت تره حفظ کردنش. یعنی یه کارکرد حالت بالا بردن راندمان حفظ کردن هم میتونیم ازش سراغ بگیریم دیگه.
خب حالا اینجا پس در واقع دوباره اون دیالوگا داره تکرار میشه، یعنی انگار خدای ال روی حرفش هست، منتها یه کوچولو هم حالا یه مشخصات جزئی هم میده که مثلا احتمال میده این با ماده آهو بیاد و فلان اینا. دوباره یم به ال پاسخ میده. پس در آن دم سخن خیش باز گفت، به راستی که من میدانم تو او را به بند کشی ای گاو نر ال. سنگ ها من در تنگنا محصور خواهم گشت. داخل شو، داخل شو، حالا وگرنه بر میانگاه من هجوم برد، من توشه ور خواهم شد. تو داخل خواهی شد آنگاه که او سر خیش را برافرازد. با توشه و طعام تو به راستی اطعام خواهی شد به سوی زمین. حدس هم اینه که مثلا این که میگه به سوی زمین، خب منظور اینه که بره زیر زمین دیگه، وارد جهان مردگان، جهان زیرین بشه دیگه، مثلا چون نبرده داره چیز میکنه. و اینجا نکته‌ای که هست این بحث این که من توشه ور خواهم شد، از منظر حالا ادبیات سیاسی بخوایم نگاهش بکنیم، در واقع ما میدونیم که خب گفتم اینو خدمتون که یم فرزند خونی اله و اینجا دارن اینا با هم یه گفتگویی میکنن، یه توطئه‌ای میچینن که یم داره بهش میگه که در واقع داره متقاعدش میکنه که میگه من میخوام اسپانسر تو بشم، تو دیگه بازنشسته میشی، من تمام خرج و مخارج تو و اون پانتئونت، مجمع خدایان رو من به عهده میگیرم. در نتیجه تو حساب کن روی این که من کارو بسپر به منو جانشین خودت اعلام بکن، من دیگه خرجتو میدم از این به بعد. اینم در واقع داره تطمیعش میکنه دیگه که هم خرج تو رو میدم هم مجمع خدایان، که اینا راضی بشن که چیز کنن. حالا ببینیم که چه اتفاقی میفته. از اینجا به بعد داستان اینه که خب الان ال میخواد این واگذاری رو انجام بده، اما همینجوری که نمیتونه، باید یه داستان، یه ضیافتی برپا بکنه. یادتون میاد توی آفرینش سومری که هر اتفاقی میافتاد اینا یه جشنی میگرفتن دیگه، و بعد اونجایی که توی انومایلیش، اونجایی که میخوان مردوک رو بیان بکنن نماینده خودشون، چیکار میکنن؟ یه مهمونی میگیرن، خدایان اون در واقع مجمع رو، خدایان اون مجمع خدایگان رو مستشون میکنن که توی مستی حالا راضیشون بکنن یه سری تصمیم بزرگ بگیرن و یه سری حالا خواست اینا راضی بشن و شل کنن به اصطلاح و اینا، که خیلی داستانش جالبه. واقعا توصیه میکنم اگر انومایلیش رو که 4 تا اپیزودم هست دنبال نکردید، حتما اونو دنبال بکنید. یعنی واقعا به خصوص که گفتم با اتفاقات دیماه و جنگ و حمله خارجی و فلان و اینا مواجه شدیم این اواخر، واقعا خوندن یا شنیدن انومایلیش شگفت زدتون میکنه. اونم خب به همین سبک و سیاق من ترجمه از متن خود انگلیسی انجام دادم مستقیما و خوندمش و مفصل راجبش صحبت کردیم. و اینجا دوباره اون سازوکار داره تکرار میشه. حالا اما یه چیز خیلی جالبتری اینجا رو میشه که حالا میبینیمش با به بانگ بلند ایشان مجمع خدایان را فرا میخوانند. فرا میخوانند آنان که در دور دستانند، بارگاه ال را فرا میخوانند. ال بر اریکه مرزیه خیش تکیه زده است. اینجا مرزیه حالا یه مفهومیه که خیلی جالبه. خب تصور بکنید دیگه الان این دوتا داره، میگم کم کم از روایت شناسی میبینیم دیگه که کم کم داره اطلاعات میده که اینا کجان و کیان و چیکار دارن میکنن و پیکربندی داستان چجوری داره خودشو کم کم اطلاعات میده میاد جلو. واقعا درس نویسندگی هم میشه از این الواح گرفت همچنان. خب ما تا اینجا فهمیدیم که ال و یم دارن با هم صحبت میکنن. بعد اینجا به ما میگه که کجان اینا توی یه جایی با هم دارن صحبت میکنن به نام مرزیه. توی یه یعنی مکان، اسم مکانی که این دوتا وایسان دارن دیالوگ میکنن مرزیه. مرزیه چیه؟ و میبینیم داره داستان چه اتفاقی میفته دیگه. اینا تصمیم میگیرن، این در واقع یم پروپوزالشو میده و میگه که من اسپانسرت میشم و اینا، تو واگذار کن قضیه رو به من، و اونم میگه که تو میری با بل میجنگی و اونا یه دیگه بده بستونی میکنن، میگه تو باید کمکم کنی، خواسته تو باید باشه، حکم حکومتی تو باید از بالا باشه که به من بیدی،
من برم با بعل بجنگم و تو کمک کنی که بعل رو نابود بکنیم. اگر هم این کارو بکنی، منو به جای خودت بذاری، کمکم هم بکنی، من دیگه اسپانسر قصر میشم و اسپانسر مجمع خدایان میشم. ال راضی میشه و حالا میگه باید ضیافت بگیریم، خدایان در واقع مجمع خدایان رو دعوت کنیم بیان. پس اولین چیزی که میدونیم اینه که این گفتگو در مجمع خدایان نیست. کجاست؟ توی مرضیه. مرضیه چیه؟ مرضیه یه در واقع دونستن اینکه این چیه خیلی به شناخت اون ساختار کمک میکنه، اون ساختار طبقاتی و آیینی اوگاریت که مفصلا اسمیت راجبش کار کرده و به ما اطلاعات میده. خیلی چیز جالبیه. این مرزی یه نهاد اجتماعی، اقتصادی، مذهبیه و انحصاری. حالا هر کدومش یه چکش کوچیک میزنم که این عملاً مال مثلا در واقع توی شرق نزدیک، توی خاور نزدیک از هزاره سوم پیش از میلاد یه همچین چیزی رو داریم میبینیم که تعریفش بکنم میبینیم این اصلا انگاری که برای خود من همیشه خب توی این پروژه‌ای که با هم داریم دنبال میکنیم همینش جالبه که یه سری رفتارها و یه سری محصولات داره انگار ذهن انسان و رفتار انسان که این انگار ذات گونه انسانه و همین الان هم داریم میبینیمش. خب چیه این مرزی؟ مرزی اولیش اینه که میتونیم بهش بگیم کلوپ انحصاری اولیگارشی. یه مجمع خدایانی اونجا هست که یه عالم خدایان در واقع ایگیگی و آنوناکی و فلان و اینا بود که قبلا اسمشو گفتیم و تعریف کردیم که سطح بالان سطح پایینن فلان اینا، خود اونا هم هایرارکی دارن، سلسله مراتب دارن. بعد حالا از بین این خدایان و یه سری حالا افراد خاصی یه عده‌ای جمع میشن، یه مجمع، یه کلوپ اقلیتی دیگه‌ای هم داخل همون اقلیت تشکیل میدن. یعنی خیلی نهاد خاصی و ورودش اصلا راحت نیست و هر کسی به اون نهاد ورود نمیکنه و اینها که میبینیم توی نظام‌های اولیگارشی همین الانم باز اینا حلقه حلقن دیگه و مثلا یه عده‌ای هستن که ما نمیشناسیمشون معمولاً یا بعداً میشناسیمشون فلان اینا کسایی هن که خیلی حلقه سخت دیگه، خیلی خصوصی و سخت قدرت رو تشکیل میدن که خب همین ساز و کار و همین چیزاست که باعث میشه بعداً آدما به این فکر بکنن که ممکنه مثلا یه 10 نفر توی یه جایی نشستن توی ساختمون و کل جهان رو دارن کنترل میکنن دیگه. از این سناریوهای اینجور توهم توطئه‌ای و اینا هم هست دیگه. یعنی علت اینی که توهم توطئه به وجود میاد اینه که همچین چیزایی هم خب هست در واقعیت که حالا توهمش هم خب طبعا به وجود میاد دیگه. یعنی وقتی یه اتفاقایی میفته خب مسلما ذهن انسان که همه چیز رو قصدمند میفهمه به لحاظ تکاملی، اصلا این ویژگی مغز ماست که راجع به این قصدمندی توی اون اپیزود چیز صحبت کردم، توی اپیزود راهنمای نقد دینی که 2 قسمتی که هم توی همین محفل ققنوس گذاشتمش هم توی اون پلیلیست عیش جمعی، اونجا راجع به این صحبت کردم که ما ذهنمون به لحاظ تکاملی همه چی رو قصدمند میفهمه. در نتیجه هر اتفاقی هم میفته ما خود به خود یکی از توضیحایی که براش داریم اینه که یه عده‌ای نشستن و این کارو کردن. خب یه همچین چیزایی هم که هست که با مزگیش و جالبیش هم اینه که در دنیای اوگاریتم، در دنیای واقعی اوگاریتم صرفا این فقط این بحث مرزی فقط چیز نیست، فقط یه مفهوم مثلا ادبی یا یه چیزی که مثلا توی متون اسطوره‌ای یا توی الواح اسطوره‌ای پیدا بشه نیست. قشنگ اسناد حقوقی هست که مثلا یه سری پادشاه‌ها، یه سری ملک و املاک دارا، یه سری زمیندارا و یه سری ثروتمندا اساساً مثلا به این انجمن مرزی زمین میبخشن، خونه میبخشن. مثلا بیت مرزی داره، اصلا کلمه بیت مرزی وجود داره که این حالا مثلا این گفتگو اینجا انجام میشه. بعد خیلی حالا جالب تره که چیز هم داره، یعنی این بیت مرزی میشه ساختمون اون نهاد، یعنی جلسه هاشون و حالا که میگم آیینشون و اینا توی مثلا رندوم جای مختلف انجام نمیشه یا مثلا تو همون خود مجمع خدایان انجام نمیشه. اینا باید همه جمع شن برن یه جایی و اونجا این داستان
بادگساریشون رو انجام بدن، که این حالا نکته بعدیه که میخوام راجبش بگم. توی این مرزی در واقع فقط کثافتکاری خالص انجام میشه. یعنی اصلا همین تصویری که یهو ما همین الانم یهو داریم میبینیم که آدمای خیلی ثروتمند یهو مثلا مهمونیای فوق لاکچری که میگیرن، یا مثلا قدرتمندای یه جریان، هم توی مثلا فیلم‌های مافیایی داریمشون، هم توی مثلا فیلم‌های سیاسی داریمشون، فیلم‌های جاسوسی فلان اینا، میبینیم مثلا حلقه اصلی قدرت مثلا بریز و به پاشاشون چه جوریه، کثافتکاری میکنن فلان اینا. خب این دقیقاً تصویریه که مال 3000 سال پیشه. بعد داریم میبینیم که یه آدمای پرنفوذ پرقدرتی که از اونا دیگه قدرتمندتر نیست، وجود نداره، اینا جمع میشن. بعد کاری که میکنن چیه؟ به حد مرگ شراب میخورن. مثلا تصویرشون حالا باز توی اپیزودهای دیگه یه داستانی داره راجع به مستی ال، حالا اینجا پلاتشو میگم ولی خود متنشو بعداً میخونیم. خیلی حیرت انگیزه که یه چیز دارن و بعد این چیزیه که تو لوح ثبت شده، یعنی این باز چیز مثلا تابو شکنی و اینایی نبوده. بعدن توی کتاب مقدس میبینیم که این رفتن به مرزیح داره تقبیح میشه، منع میشه فلان اینا. حالا میگم مفصلتر جدا چیزش میکنم، اینجا فقط میخوام یه کوچولو کانسپتشو مفهومشو بهتون معرفی بکنم که یه جایی هست که ال وارد مرزیح میشه، بعد مثلا جوری هم که شراب میخورن اینا از کاسه های خیلی بزرگ تا سرحد مرگ مشروب میخورن و بعد ال میگم توی یکی از الواح اینه داستانش که یه جوری مست میشه که میفته زمین و اصلا در مدفوع و در ادرار خودش غلط میزنه. یعنی اصلا عیناً این کلمه ها رو آوردن که اونجا هم حالا جالبه که مدفوع و ادرار هم خدایگان دارن. و این رو نه تنها میگم به عنوان چیز بد و منفی انجام میدادن، بلکه این به عنوان یک کنش آیینی برای فراروی از مرزهای مادی و اتصال به امر قدسی، یعنی با این کار میرفتن در واقع به یاد مرده هاشون چیز میکردن، به یاد مرده هاشون این مراسم سگمستی و سیامستی رو انجام میدادن، چون معتقد بودن که این شراب ما رو از مانع مادی بدنمون جدا میکنه، یه پله میریم وصل میشیم به عالم روحانی و در واقع برای درگذشتگان و برای نیاکانشون این کارو میکردن که برن به اونا وصل بشن. در نتیجه اون تصمیمای احمقانه که موقع اون حال مستی و سیامستی میگیرن، عملاً خودشون چیزی که براش تعریف میکنن اینه که ما از ارواح گذشتگان پرسیدیم، رفتیم از عالم بالا پرسیدیم، اومدیم این تصمیم‌ها رو داریم میگیریم. و به لحاظ چیز همینم فقط بگم که به لحاظ واژه شناسی هم با کلمه ذریح کاملا هم معنیه و چیز هم ریشه است و قرابت داره، چون که اینا ذریح هم یک جای خصوصیه که مردگان اونجا دفن میشن دیگه، که اصلا وقتی قرار ذریح اساساً به معنی این آیین در واقع آیینی که در بیت مرزح یا بیت مرزیح انجام میشه بوده و بعدن معنیش اصلا عوض میشه. یعنی الان ذریح و شما معنیشو سرچ کنید به معنی اون، نه هم حتی خود قبر که قبلا به معنی اون قبر بوده و آیینش، آیین عزاداری و یاد بود مردگان و اینا، الان به معنی یک ساختار مشبک اطراف قبر ترجمهش میکنن وقتی کلمه ذریح رو به کار میبریم، ولی خب همچین چیزی بوده. خب اینا ما داریم میبینیم که خیلی خب الان اینا توی مرزیح بودن که میخواستن این کارو بکنن، بعد تازه از توی مرزیح میره تازه بلند میشن، تصمیماشون رو میگیرن، مست میکنن، کاراشون رو میکنن. یعنی تو مرزیح تصمیم گرفته ال که جانشینیشو بده به یم، حالا صدا میزنه میگه پاشید بیاید از چیز دیگه، حالا میگه خدایان رو بیاریم از مجمع خدایان که یه جلسه بگیریم، حالا عمومی میخواد اعلام بکنه. شرم آن حی لا ینام، آن خدای ازلی حی لا ینام. حالا ترجمه که کلمه که من براش گذاشتم چون این بعداً توی کتاب مقدس دقیقاً هست، این حی لا ینام، لا ینام یعنی بیخواب، حی لا ینام یعنی زنده بیخواب، که خب اینجا داره در واقع داره وضعیت شرمی که گرفتار
شرمی که الان مجمع خدایان گرفتارشه رو داره توضیح میده دیگه. داره میگه که این توضیح مارک اسمیت البته. این شرم آن حی لا ینام داره راجع به این صحبت میکنه که ما در یک وضعیت کاملا متزلزل و آشفته ای داریم میبینیم این مجمع خدایگانو که گفتم خدمتون بعل چیکار کرده. طبق این متن داریم میبینیم که بعل بلند شده خودش در واقع کاوه‌وار بلند شده یه چیزی را یه در واقع نیروی رو بسیج کرده تو جامعه و داره یه نیروی مفصلی رو شکل میده، نافرمانی میکنه، قدرت طلبی داره میکنه، داره میاد همینجوری قدرت رو داره دست میگیره و این در واقع الان دربار یا میشه گفت حالا مجمع خدایگان همون دربار یا مرکز قدرت حاکمیتی از این داره احساس تزلزل میکنه، داره احساس آشفتگی میکنه. خب حالا این شرم آن حی لا ینام میگم یا اینجوری میتونیم تفسیرش بکنیم که الان گفتم خدمتون، یا یه تفسیر دیگهش اینه که همون وضع مست و لایعقلی که این خدایگان دارن توی مرزی که افتادن و مثلا دیگه یه حالت داغونیه. ولی خب حدس من بیشتر اولیه به خاطر اینکه موقعی که این الواح داره ثبت میشه، شایدم اشتباه بکنم، اون موقع این تابو نبوده که اینا خیلی راحت و خیلی اوپن مایند و اوپن سورس داشتن این کارو میکردن دیگه. جمع میشدن یه جایی و شروع میکردن کثافتکاری، که اون موقع کثافتکاری نبوده، که اون موقع داشتن به عالم بالا وصل میشدن، مگر اینکه در دید کاتبانی که بود در اون کاتبی که مدام متاسفانه اسمش از ذهنم میپره که داریمش توی اپیزود قبلی، اونجا مفصل معرفیش کردیم و امضاش هست پای الواح و میدونیم کی نوشته. شاید برای این آقای کاتب ما این چیز باشه، تابو باشه، ولی خب در کلیت جامعه نبوده که همچین چیزی. خب داستان چی شد پس؟ این حالا گفتگوی یم با ال تموم شد. مجمع خدایگان رو میخوان صدا بزنن که باش صحبت بکنن. پیک میفرسته برای خدایان، پیک میفرسته و میگه چی؟ حالا پیامی که پیک میده به مجمع خدایان، یعنی نمای بعدی که الان تصور بکنید این شکلیه که حالا تو متن نیست ولی خب مسلمه چه اتفاقی میفته. برای که تصویر داشته باشید من سعی میکنم بسازم تصویرشو. فرستادگان ال رفتن، حالا دارن فراخوان میدن به خدایگان مجمع خدایگان، به خدایگان پانتئون. ای خدایان، خیلی جالبه اینجا، ای خدایان به سوی سرای سرور خیش بشتابید. این در واقع حرکت خیلی اینجا تکرار میشه، این حرکت به سمت خدا، این که هی خدا نشسته بقیه رو به سوی خودش فرا میخواند. این کانسپت رو چقدر بعداً پرتکرار توی ادیان ابراهیمی که خدایی هست که ما رو به سمت خودش میخواند، فرا میخواند. قشنگ اینجا فیزیکی داریم میبینیم که چجوری بوده. پیک میفرستادن که بیاید به سوی سرای سرور خیش بشتابید. خیلی تکرار میشه اینجا. ای خدایان به سوی سرای سرور خیش بشتابید، آن که به راستی با شتاب در میان زمین گام برمی‌دارد، آن که در غبار هلاکت راه می‌سپارد. او شیر دلمه شده و لبریز را می نوشد. او جامی بر دست خیش می‌گیرد، صراحی می را در هر دو دست خیش. داره تعریف میکنه که ببینید مثلا توصیف میکنه صفات خدای اصلی رو. چیاست؟ خیلی جالبه. یک اینکه این که با شتاب در میان زمین گام برمی‌داره، این سرعت رفت و آمد و اینا یه خب در اون روزگار خب خودش امتیازه و فلا اینا. این که هیچی، چیزایی که شاید برامون جالب باشه. یکی شیر دلمه شده داره. ما این شیر دلمه شده احتمالاً منظور ماسته که کنار شراب میخورن، که چون میدونم احتمالاً چیپس و ماست موسیرشونه دیگه. شیر دلمه شده یا ماست بسیار گرون بوده. یعنی چیزی که سرچ کردم، چیزی که پیدا کردم متوجه شدم که خب چرا شیر دلمه شده باید بگیم که توی همچین متنی با اون سختی ثبت و اینا و مثلا خداشون مثلا امتیازش اینه که شیر دلمه شده میخوره، بلکه خب خیلی گرون بوده این قضیه.
و گرانبهاست و اینا. همون واقعا میگم، یعنی هیچ چیز دیگه نداره، یعنی فقط من چیپس و ماست موسیر به ذهنم میرسه که ماست کنار شراب و اینا. و صراحی می رو گرفته در دستش، دو دستی، دو تا صراحی می در هر دو دستش داره. یعنی داره توصیف میکنه که این خدای مثلا عجب چیز عرقخور حرفه‌ای تیریه. همچون خمیره، همچون نمیدونم چی تلمبار گشته است. فرزند خیش را منسوب می‌دارد، ثور گاو نر. و این همچنان پیغام چیز دیگه داره توصیف میکنه، میگه پاشید بیاید که یا همون ثور میخواد فرزندش رو منسوب بکنه. این در واقع متن پیامی بود که پیکا بردن برای خدایگان و داره فراخوانی میکنه که پاشید بیاید، خدا باتون کار داره. حالا اینجا و لطیفان رحیم سخن آغاز کرد و گفت. این جالبه، لطیفان دقیقا لطیفان کلمه ایه که توی متن میاد و این بالا چون تکرار میشه فقط ساختار کلمه ایشو بگم. این الف و نونی که آخرش میاد، جلوترم الیانو داریم. این لطیفان به معنی، یعنی الف و نونی که اینجا هست جمع نیست، صفت سازه. اینجا هم همینه، لطیفان که خب معنی مشخص همون لطیف. رحیم، میبینید این صفات خیلی برام مهم بود که اینا رو بیارم، چون اینا بعدن کار میکنه دیگه. این لطیف مثلا رحیم احتمالاً بعدن همونیه که میشه الرحیم و مثلا این توی چرخش‌های زبانی اتفاق میفته براش و اینا. و لطیفان رحیم سخن آغاز کرد و گفت. نام فرزند من یوست ای آلات. آلات که ملکه عشیره است. اینجا هم جالب، بخونم کاملش کنم دیگه رو. نام فرزند من یوست ای آلات ملکه عشیره، و او نام یم را بر زبان آورد. اعلام میکنه نامشو. این عشیره که اسمشو قبلا توی اون خانواده آورده بودم، همسر دیگه، یعنی که گفتیم اینا خیلی توی متونی هم بودن که حتی تا بعضی کاتبان کتاب مقدس هم تصورشون این بوده که خدا جفته، و عشیره اینا زن و شوهری بودن که دوتایی با هم همزمان خدای اصلی رو تشکیل میدادن. نکته جالبش، نکته که خیلی میتونه به ما دید بده از اون دوره، اینه که به محض اینکه راوی داره توصیف میکنه که آقا رحیم سخن آغاز کرد و گفت نام فرزند، اسم اصلیش یوه، و خطاب میکنه سریعا به ملکه عشیره، به آلات، که خب در واقع این ساختار چی رو داره نشون میده؟ یکی همین جایگاه ملکه عشیره است، یکی هم خب مسلماً یه شاهد دیگه است برای اینکه آقا یه تنش ساختاری داره اتفاق میفته و یه ائتلاف درونی باید داشته باشیم. ایشان پاسخ دادند، یعنی چیزو میگه دیگه، ایشان منظور عشیره است، عشیره. ایشان پاسخ دادند برای توشه و معیشت. میگه آقا برای وضعیت اقتصادمون هم که شده الان، مثلا میبینید که خیلی ها چیزن مثلا بحثشون آقا اقتصاد سرویسمون کرد، پاشید برید کارتون رو بکنید، پاشید مذاکره بکنید یا هر چیز دیگه. دقیقاً اون موقع هم همچی وضعیتی بوده که اوضاع اقتصادی به هم ریخته، باید یه حرکتی انجام بشه که یه پروپوزالی اومده که میگه آقا من میتونم اوضاع رو درست کنم، برم بله نابود کنم به کمک و اوضاع اقتصادی هم درست میکنم. که ملکه هم میگه که ایشان در واقع ایشان پاسخ دادن برای توشه و معیشت. حالا برای توشه و معیشت تو ای سرور نام او را اعلام کن. خب حالا اعلام میکنه. من لطیفان بر فراز دستان من نام تو را اعلام کردم. یم نام توست، نام تو محبوب یم است. محبوب لقبش میشه دیگه. نام تو محبوب یم است. سرای سیمین من که فلان در دستان الیان بعل است. این چنین او مرا دشنام میدهد.
این علیان هم که گفتم مثل اون لطیفان، علی که بعدن همون علی که بعدن میره توی عربی به معنی بالا، والا، مقام و اینا، میگه آقا این آپرهنده الان. بل آپرهندو داره و اون سرای سیمین من گنج و اون چیزش، یعنی خزانه داریش احتمالاً چیز باشه، منظورش باشه. میگه آقا هر چی دار و ندار و مثلا چیزا افتاده دست اون، داره میاد همه چی از من میگیره. نه تنها دست بالا رو داره، منم فوشم هم میده، تازه شاکی هم هست که دشنام هم بهش میده. و میگه که حالا اینجا یه فرمان هجوم نظامی به بعلم اینجا صادر میکنه. او را از اریکه شاهیش برانید، از جایگاه آرامش، از تخت فرمان روایش. و اگر پس از آن شما او را از اریکهش بیرون نرانید، از تخت فرمان روایش فلان، او شما را همچون منکوب خواهد کرد و در هم خواهد شکست و در هم خواهد کوبید. دیگه اینجا هم خیلی مشخص بهشون میگه که میگه آقا نیروهای پروکسیشو، نیروهای جنگ نیابتیشو دیگه آتیش میکنه خودش، ولی هیچ وقت وارد جنگ نمیشه. میگه که برید الان، شما باید برید و بگیرید این چیزو، بگیریدش و کارو تمام کنید. و حالا چیکار میکنه؟ ذبح میکند، او نام میبخشد، او گله های بزرگ و رمه های کوچک را سر می برد. او فرو می افکند گاوهای نر و فربهترین 4 پایان الهی را، گوساله های 1 ساله را، گوسفندان را از پی گله و بزغالگان را. اینجا در واقع میشه گفت فصل اول داستان تموم میشه. در نتیجه منم اینجا برای که دیگه حالا خیلی طولانی نشه این اپیزود، اینجا داستان رو تموم میکنم. با چی داستان رو اینجا تموم میکنیم؟ در واقع پایان لوح اول ستون 4 که بعد توی اپیزود بعدی از ستون 3 شروع میکنیم خوندن. اینجا دیگه تا اینجا اومد که هم مجمع خدایگان هم عشیره قبول کردن، استقبال کردن از این جانشینی، اعلام جانشینی، همه چی پذیرفته شد و همه مسئولیت‌های ادامه ماجرا سپرده شد به یم که حالا قراره بره با بعل بجنگه و به همین مناسبت یه ضیافت دومی حالا داره برقرار میکنه یه ضیافت که توی چیز بود، یه کثافتکاری و عرقخوری و اینایی توی مرزیح را انداخت که توی دیالوگ بین چیز دیدیمش، توی دیالوگ بین یم و دیدیمش. یه ضیافت هم موقع دعوت خدایگان گرفت که جمع کرد و همه رو که صحبت کرد و جانشین معرفی کرد. جانشین هم که پذیرفته شد، حالا یه ضیافت دوم میده و میبینیم که با چه دقتی اینجا آیین در واقع تکنیک‌های ذبح آیینی رو داره میگه که گله‌های بزرگ و رمه‌های کوچیک رو سر میبره، گاوهای نر رو خیلی فربه و اینا رو فرو میافکنه، شیوا رو میگه دیگه، گوساله‌های 1 ساله میکشه، هم فلان اینا، که در واقع با این مهمونی دادنه هم خون میریزه به صورت نمادین، خون به رگ‌های اوگاریت داره برمیگرده و هم از اون طرف یه بازتولید وفاداری میکنه دیگه. این داستانه دقیقاً عیناً کاری که الان هم داره اتفاق میفته دیگه، یعنی برای خرید وفاداری، برای بازتولید وفاداری شما مجبوری مهمونی بدی، میز حساب کنی، نمیدونم رانت بدی، فلان فلان، که طرفدارت بمونن دیگه، وگرنه از همون موقع می‌بینیم که اینا تا یه جانشین بخواد تعیین شه همجوری هی فرت و فرت دارن مهمونی میدن. این تا اینجای داستان که شخصیت‌ها رو معرفی کردم و 2 ستون از لوح اول رو خوندیم و دیدیم که چطوری یم مأمور شد که بره به جنگ بعل. حالا توی اپیزود بعدی ادامه لوح 1 رو با هم میخونیم و میبینیم که همچنان این بازتولید وفاداری رو میخواد ادامه بده و میره سراغ آدمای دیگه که بیان بیعت کنن و حالا مأموریت انجام بدن و اونجا مثلا چیز رو میبینیم، کوثر و حسیس رو میبینیم و یه الهه بسیار مهم به نام انات که مفصل راجبشون صحبت میکنیم. تا اپیزود بعدی در تماس.